خب اول از همه نکته‌ای که وجود داره توی این بخش اینه که ما وقتی حرف از دیتا اینتنسیو میزنیم منظورمون چیه. کلا شما فرض کنید که اومدین یک سیستمی رو ستاپ کردید و این سیستم عملا در پروداکشن داره استفاده میشه و بنا به هر دلیل این سیستم الان تحت لود سنگینی قرار گرفته. حالا یا رایت های سنگینی داره روش زده میشه، یا رید سنگینی داره روش زده میشه، یا دیتای حجمی داره پروسس یا جابجا میشه. منظور کتاب کلا از دیتا اینتنسیو همینه، یعنی اینکه شما به هر حال بنا به هر دلیلی طبق این عواملی که بهتون گفتم تحت لود شدیدی از دیتا قرار گرفته و شما همه هدفتون اینه که این سیستم کیفیت خودش رو برای یوزر حفظ بکنه. این سیستمی که داریم ازش حرف میزنیم، نکته‌ای که براش وجود داره اینه که چندی تا بلاک میتونه داشته باشه. قطعا یه سری دیتابیس داره که دیتاهای شما رو دارن در واقع استور میکنن. از اونجایی که قراره که یه سری کوئری به این دیتابیس ها زده بشه و اون دیتا ها ریتریو بشن و در اختیار کلاینت یا یوزر قرار داده بشه، پس قاعدتا شما نیاز به یه سری سرچ ایندکس دارید که این سرچ ایندکس ها روی اون دیتابیس ها عموما اعمال میشن برای اینکه شما اون دیتا ها رو بتونید متناسب با اون کوئری که میزنید در بهترین پرفورمنس بگیرید و در اختیار یوزر قرار بدید. احتمالاً از یه سری لایه‌های کش دارید استفاده میکنید، هم برای اینکه فشار سنگینی به دیتابیس وارد نشه، هم برای اینکه کوئریایی که میزنید بتونید با سرعت خیلی بهتری و با پرفورمنس بهتری دریافت بکنید. و احتمالاً هم از یه سری پروسسینگ ها دارین استفاده میکنین، یعنی یه سری دیتا ترانسفورمیشن هایی دارید برای اینکه یک شکلی از دیتا رو یک جای ذخیره کردید و الان میخواید به شکل دیگه‌ای در اختیار یوزر قرار بدید که حالا این تغییر شکل یا در زمان رایت اتفاق میفته یا در زمان رید اتفاق میفته یا به صورت بچ یا به صورت استریم. به هر حال بلاک های اصلی تشکیل دهنده سیستم های دیتا اینتنسیو عموما اینا هست. اما اینجا یه سوالی وجود داره، یعنی یه سری مجموعه سوال وجود داره که ما میتونیم بپرسیم از هر سیستمی که داریم طراحی میکنیم. الان شما اگر شکل سمت راست نگاه کنید، یه سری اپلیکیشن کد وجود داره که قاعدتا ما اومدیم به عنوان دیولپرها اون اپلیکیشن کدها رو توسعه دادیم یا از یه سری ابزارهای آماده استفاده کردیم. همونطور که در مورد اون بلاک ها صحبت شد، قطعاً یه سری API وجود داره که یوزرها از طریق اون API ها با اپلیکیشن کد ما ارتباط میگیرن، دیتا ها داره میاد روی سری پرایمری دیتابیس ها ذخیره میشه. احتمالاً ما داریم از یه سری تکست ایندکس ها استفاده میکنیم، از ابزارهای سرچ انجین استفاده میکنیم که اون دیتا هایی که به صورت تکست رو ذخیره بکنیم یا از خود دیتابیس ها برای ذخیره دیتا های خاص با شکل خاصمون داریم بهره میبریم. احتمالاً یه سری مسیج کیو داریم استفاده میکنیم، بروکرها و کش داریم استفاده میکنیم. اینا ابزارهای مختلفی هستن که عموما ما استفاده میکنیم برای اینکه اپلیکیشنمون رو دیزاین کنیم. اما یه سری سوال مطرح میشه، ما از کجا اطمینان حاصل میکنیم که این دیتا ها در کل سیستم به صورت اینتگریت قرار داده شده، یعنی همشون در واقع شکل درستی رو دارن ارائه میدن، با هم دیگه سینک هستن. در صورتی که من یه مثالش رو بگم، الان یوزر داره از اپلیکیشن من استفاده میکنه، یک شکلی از دیتا رو داره میبینه، الان داره ریفرش میکنه صفحه رو، آیا باز دوباره چیز متفاوتی میبینه یا همون دیتا رو داره میبینه؟ شاید براتون عجیب باشه ها که بگین که مگه میشه من الان یه دیتا رو دارم از دیتابیس میخونم، ریفرش کنم پیجو، مگه ممکنه این چیز دیگه ببینم؟ بله، شما اگه جلوتر تو بخش رپلیکیشن و بحث سینک دیتا و اینا که مطرح میشه و تو بخش کانسیستنسی کامل میپردازیم که کاملا این احتمال وجود داره. و حالا نه فقط این، شما اصلا کلا دیتا رو الان داخل یک دیتابیسی دارین نگهداری میکنین، ممکنه شکل دیگریش رو داخل یک دیتابیس دیگری نگهداری بکنین. اگه تغییری توی دیتای اولتون حاصل بشه، چطور این تغییر رو به دیتابیس ثانویتون انتقال میدید؟ چطوری کلا اون شکل از دیتاتون رو حفظ میکنی که کاملا اینتگریت بمونه؟ سوال بعدی که مطرح میشه اینه که الان یه اتفاق بعدی برای سیستم شما میفته، یه سری از دیتابیس های شما دان میشن، یه سری از نود سرورهایی که اصلا دارین دان میشن. شما چی کار میکنید که کیفیتتون برای یوزر حفظ بشه، کیفیت شما کاهش پیدا نکنه؟ اصلا نه اینکه بحث دان تایم به کنار، یعنی شما نه تنها دان تایم ندید که اصلا کلا همون پرفورمنسی هم که داشتی بهش ارائه میدی حفظ کنی. نکته بعدی اینه که الان لود بیشتر شده، احتمالاً یوزرهای بیشتری دارن از شما استفاده میکنن، یا یه سری کمپین هایی اصلا اومدن، تیم پروداکت یا بیزینس اومدن لانچ کردن، اتفاقاتی مثل بلک فرایدی و اینا اتفاق افتاده، حالا یا مقطعی ان در حد ممکن چند ساعت باشن، چند روز باشن، یا اصلا ممکنه که کلا شما یوزر سیستماتون زیاد شدن، یعنی به صورت پرمننتلی شما اصلا کلا یوزر اپلیکیشنتون زیاد شده.
دیزاین شما چطوری درست میتونه باشه که با افزایش این لوده شما راحت اسکیل بکنید، پدرتون در نیاد برای اینکه حالا تعداد یوزراتون 2 برابر شده شما الان میخواین بیان تعداد چه میدونم تمام ابزارهاتون رو 2 برابر بکنین یا تعداد سرورهای فیزیکالتون رو 2 برابر بکنین. چطور با این اسکیل کنار میایین؟ اینا یه سری سوالات اصلی هستن که واقعا کسی که داره دیزاین انجام میده عموما باید خودش بپرسه و تو این کتاب هدف همینه که ما مدام سعی کنیم این سوالا رو از خودمون بپرسیم و دنبال جواباش باشیم با دونستن یه دانشی که الان تو این کتاب کسب کنیم. دوباره این 3 لغت رو حالا می‌خوایم بریم بیشتر الان با دونستن این مقدمه می‌خوایم بریم 3 لغت رو بیشتر بررسی کنیم: ریلایبیلیتی، مینتینبیلیتی و اسکیلبیلیتی. وقتی حرف از ریلایبیلیتی میزنیم دقیقاً این جمله‌ای که نوشته کتاب رو واقعا باید بهش دقت کنیم: The application performs the function that the user expected. ما یک عملکردی رو انتظار داشتیم، یعنی یوزری که عملکردی رو انتظار داره و قراره که اپلیکیشن ما به همون شکل و مطابق به همون رفتار بکنه. اما قطعاً این وسط ممکن اتفاقات بدی بیفته. اتفاقات بدی توی نتورک بیفته، اتفاقات بد انسانی بیفته، اتفاقات بد حوزه سخت افزار بیفته، ولی ما میخوایم همچنان تلاش کنیم که اپلیکیشن همون عملکرد داشته باشه. قابل اعتماد بودن یا ریلایبیلیتی لغتیه که اینجا در واقع بهش اطلاق میشه. برای اینکه این ریلایبیلیتی رو بهتر بشناسیم میخوایم یه سری ترم ها و لغت ها رو که قطعا در کنار ریلایبیلیتی باش برمیخوریم بیشتر بررسی بکنیم. خود ریلایبل در کنار رزیلینت خیلی وقت گفته میشه، یعنی ما عموما خیلی جاها وقتی حرف از رزیلینت میشه در واقع ما داریم حرف از ریلایبیلیتی داریم میزنیم. نکته‌ای که وجود داره اینه که 2 تا لغت خیلی مهمی وسط داریم: فیلیر و فالت. این 2 تا ما با هم دیگه فرق دارن. در سیستم خیلی وقتا فالت رخ میده، یعنی یک خطایی اتفاق میفته که این خطا حالا یا ناشی از خطای هیومن ارور انسانیه، یعنی من اشتباه کردم، فرض کنید یه نفر مثلا تو دیتا سنتر اشتباهی کرده، کانفیگوریشن اشتباهی رو اومدن آپ کردن، دستش خورده سرور خاموش شده. اینا خطاهای انسانی هستن که ممکن اتفاق بیفته. یا اینکه ممکن هاردور رو اتفاق بیفته، دیسک هایی که عملا ما داشتیم روی سرورها SSD دیسکامون یهو بسوزن، یا چه میدونم اصلا کلا یک نود کلا برقش بره، آتش پاور اصلا اتفاق بیفته، نه فقط برای این نود، اصلا در سطح یک دیتا سنتر اتفاق بیفته. اینا خطاهای حوزه سخت افزار. یا در حوزه نرم افزار اصلا من اشتباه کرده باشم، یعنی کدی که نوشتم اصلا باگ داشته باشه، یا خود اون نرم افزار یه بخشی از یک عملکرد خاصی روی کورنر پوینتی رو من ندیده باشم که دقیقاً اون اتفاق میفته و منجر به یک باگی میشه در حوزه در واقع یوزری که در واقع داره استفاده میکنه. اینا فالت های مختلفی که ممکنه رخ بدن. همه این فالت ها مختلف منجر به فیلیر نمیشن. فیلیر رو ما بر این حساب میکنیم که کلا اصلا اون عملکرد کامل مختل بشه، یعنی یوزر اصلا کلا دیگه نتونه از اپ ما استفاده بکنه. فالت های مختلفی ممکنه رخ بدن که ممکنه همشون منجر به فیلیر نشن. هدف ما فالت تولرنت کردن اپلیکیشن، یعنی که ما کاری بکنیم که درست فالت اتفاق میفته ولی منجر به فیلیر نشه. نکته که وجود داره اینه که اینجا یک لغت دوباره در واقع 2 تا لغت خیلی خوب داریم: پریوت و تولریت. ما از فالت همه فالت ها رو نمیتونیم پریونت کنیم. خیلی از فالت هایی که اتفاق میافتن قابل خودداری کردن نیستن، یعنی شما نمیتونی احتمالاً خودداری کنی از اینکه برق یک دیتا سنتری بره. دقت کنی که ما نقش خودمون رو بدونیم دیگه. ما نقشمون در نقش یک سافتور انجینیر، ما لزوما ما اون شرکتی که داریم روش کار میکنیم یا استارتاپی که داریم احتمالاً رفتیم بالاخره از یک شرکتی یه سری سروری رفتیم گرفتیم، یه قراردادی هم در حد یک SLA با اونا رفتیم بستیم. این که دیگه پاور نمیدونم آتش براش اتفاق بیفته همچین چیزی، یا در سطح نتورک خیلی وقتا هم توی کشور ما براش اتفاقات مختلف میفته، اینا چیزی که از کنترل ما خارجه و ما نمیتونیم از اینو خودداری بکنیم، ولی تمام تلاش اینه که بتونیم اینا رو تالریت کنیم، یعنی کاری کنیم که اپلیکیشن ما تا جای ممکن بتونه تحمل کنه. همش هم واقعیت اینه که نمیتونه تحمل کنه، ولی ما تلاش میکنیم تا جایی که بشه این اتفاق بیفته. بنابراین این بحثیه که در واقع در رابطه با پریونت و تالریت وجود داره. نکته بعدی اینه که deliberate fault یکی از عبارت‌های جالبیه که میشه استفاده کرد، یعنی فالتی که ما از عمد و از قصد میتونیم ایجاد کنیم. این یکی از یکی از کارهای جالبی که نتفلیکس کرد توی اپلیکیشنی که در واقع ارائه میده و اونم اینه که
در واقع یک سیستم اینا دارن به اسم کیاس مانکی که حالا به اسم سیمیان آرمی هم میگن، یعنی ارتش حالا اون میمون هایی که دارن، که در واقع این کار این میمونا اینه که این میمونا چی هن؟ این میمونا سیستم های توسعه یافته خودشون هستن که فالت های عمدی رو میرن روی سیستم درست میکنن برای اینکه برن نقاط مشکل دار سیستم رو پیدا کنن. در واقع نکته اینه که اوکی من یه سیستمی رو الان طراحی کردم تا جای ممکن به خیلی چیزاش فکر کردم، اما ممکنه خیلی چیزا رو ندیده باشم، یا باید صبر کنم اتفاقات بد توی سیستم بیفته، منجر به اینسیدنت بشه، منجر به فیلیر بشه، منجر به داون تایم بشه، برم اونا رو پیدا بکنم، یا اینکه نه اتفاقا کاری که بیام بکنم اینه که بیام یه سری خودم فالت های دستی درست بکنم در موقعی که سیفه، اعمال کنم روی سیستم و ببینم سیستم داره به درستی پاسخ میده یا نه. مانکی هایی که طراحی کرده نتفلیکس، یکیش لیتنسی مانکی. این کاری که انجام میده اینه که در واقع میره روی سری از سرویس های خاصشون لیتنسی بیشتری لیتنسی درست میکنه، لیتنسی که حالا مورد نظر خودشونه، و برای اینکه ببینن آقا کیفیت سیستم در نهایت میتونه اون چیزی که میخوان به یوزرها ارائه بدن یا نه. یعنی قاعدتا احتمالاً بایستی یه سری سرویس های ورود بکنن با وقوع اون لیتنسی ها برای اینکه جبران کنن اون لیتنسی ها رو و ببینن اون عملکرد داره به درستی اتفاق میفته یا نه. یکیش کانفرمتی مانکیه. کانفرمتی مانکی به این شکله که خب یه سری سرویس هایی که اینا دارن یه سری رول قاعدتا طراحی کردن که اون سرویس ها از اون بیس پرکتیس ها بایستی تبعیت بکنن. حالا خیلی از ابزارهایی که مثلا تو حوزه کلادن اینجوری که شما مثلا میگن ممکنه یه بیس پرکتیس شما بذاری به عنوان پرووایدر کلاد که بگه آقا ابزار شما فقط یه دونه پاد نداشته باشه، مثلا چند تا پاد داشته باشه، چند تا اینستنس داشته باشه، که اگه اتفاق بدی برای یکیش افتاد بقیه بتونن در آن واحد جبران بکنه. میتونه یکی از بیس پرکتیس ها باشه. یا مثلا اونایی که باز دوباره دارن از کلاد استفاده میکنن، مثلا اینکه شما حتما روی سرویستون، روی اپلیکیشنتون حتما ریکوست و لیمیت رو مثلا ست کرده باشین. اینا یه سری پری دیفاین روله. کانفرمتی مانکی کاری که میکنه اینه که هر بار که رانش میکنن میره میگرده توی این سرویس ها برای اینکه ببینه کدوم ها این بیس پرکتیس ها رو رعایت نکردن و اونر اون سرویس ها رو مطلع میکنه از طریق ایمیل که آقا اینا فلان بیس پرکتیس ها رو شما رعایت نکردین و بایستی اینها رو اعمال کنید. جانیتور مانکی کاری که میاد میکنه اینه که میره میگرده ببینه سرویس هایی که عملاً الکی اومدن یه سری ریسورس ها رو گرفتن اینا رو پیدا میکنه و اطلاع میده، حالا یا خودش اتومات اینا رو پاک میکنه یا اینکه اطلاع میده برای اینکه برن یوزر در واقع اون اونر هاش برن اونها رو پاک کنن، برای اینکه ریسورس هایی که عملاً اشغال شدن توسط اون سرویس هایی که استفاده خاصی در پروداکشن ندارن عملاً پاک بشن. و کیاس گوریلا کاری که میکنه اینه که کلا اصلا از بیخ میره میزنه دیتابیسی که دیتا سنتر در واقع سرویس های دیتا سنتر و آمازون و نتفلیکس رو کلا دام میکنه، برای اینکه اینا خب معمولا مالتی دیتا سنتر هستن اینجوری اپلیکیشن ها و هدفشون اینه که ببینن کلا یه دیتا سنترشون یه ریجن کلا دان شد، مثلا دیتا سنتر آمازونشون تو ریجن امریکا کلا دان شد، آیا باز هم میتونه نتفلیکس به درستی سرویس بده از طریق دیتا سنترهای دیگه‌اش یا نه. این در رابطه با ریلایبیلیتی. بحث بعدی در رابطه با اسکیلبیلیتی هست، اینکه چقدر مقیاس پذیر اپلیکیشن شما الان با یک لودی داره کار میکنه، سوال اینه که اگه لودش 2 برابر شد میتونه بازم به درستی کار بکنه؟ آیا اکشنی از سمت شما احتیاج داره؟ اگه احیانا نیازمند اکشن از سمت شماست این اکشن چقدر طول میکشه؟ نکته کلا اسکیلبیلیتی همینه که شما اپلیکیشن شما چقدر مقیاس پذیر در مقابل لودی که داره اتفاق میفته و چقدر با رشد چطوری با رشد این لود چه اتفاقی میفته. خطیه، اگه لود 2 برابر بشه اپلیکیشن شما باید ریسورس 2 برابر احتیاج داره یا غیر خطیه و از این دست سوالات. در رابطه با لود یکم اگه بخوایم بیشتر صحبت بکنیم یه مثال خیلی خوبی رو کتاب از توییتر میاره و نکتهش همین هست که خب توییتر در یک برهه‌ای در واقع زمانی که یوزر می اومده یک پابلیشی انجام میداد، در واقع یک توییتی رو در واقع می نوشته داخل توییتر، اتفاقی که میفته اینه که به طور متوسط شما میتونستی بگی که 4.6 k ریکوست پر سکند میخورده به خاطر اون توییت هایی که زده میشده و در حالت پیک این 4.6 k توییت میرفته تا 12 k. اما تایملاین یوزرهایی که میان در واقع یه سری فالوور دارن دیگه، یعنی کسی که داره میره توییت میزنه یه سری فالوور داره، کسی که میره تایملاین توییترش رو باز میکنه برای اینکه بخونه این ریکوست متفاوتی داره دیگه، این ریکوست اومد از جنس ریده. اون کسی که میره تایملاینش رو میخونه شما اگه اوریج بری نگاه بکنید در مجموع میتونی بگی که 300 مسیج پر سکند به توییتر داشته میخورد.
اما اتفاقی که برای توییتر میفته وقتی صحبت از لود میکنیم اینه که وقتی کاربرای توییتر زیاد میشن توییتر کند میشه. چجوری کند میشه؟ توی بخش تایملاینش کند میشه. یعنی توییت ها زده میشده، رایت ها صورت میگرفته، ولی یوزری که میرفته بخونه، این رید میرفته انجام بده توی تایملاینش کند میشده براش. بخاطر همین حالا 300 کی پر سکندی که داریم صحبت میکنیم. توییتر اینجا میاد برای اینکه این لود هندل بکنه میاد تغییر دیزاین انجام میده. تغییر دیزاینش هم به این شکل هست که ریکوست ها رو سعی میکنه از بخش رید خیلی هاشو به حوزه رایت انتقال بده. به چه شکلی؟ شکل بالا سمت راست اگر نگاه بکنید اون دیزاین ساده شده و قبلی توییتر که شما میتونید بیای بگی که آقا من 3 تا تیبل دارم، یه تیبل در واقع فالوور ها رو دارم، فالوور تیبل، فالو تیبل، یه تیبل توییت تیبل و یه دونم یوزر تیبل. توی یوزر تیبل شما کلا یوزر و در واقع اطلاعات یوزرها رو داری نگهداری میکنه، مثل آیدیشون، اسکرین نیمشون، پروفایل ایمیجشون. توی توییت تیبل توییتاشون رو داری نگه میداری که از طریق یک سندر آیدی به آیدی اون یوزری که در واقع اینا رایت کرده متصل میشه و یه دونه توییت فالو داره که میگه کی کیو فالو کرده، که اینم باز داره اون فالو آیدیه به اون آیدی اون یوزره ربط پیدا میکنه به اون توییت تیبل. حالا من اگه بخوام بیام تایملاینمو لود بکنم چه کار میکرده توییتر؟ میرفته توی این دیتابیسش برای منی که اومدم کیا رو فالو کردم میاد نگاه میکنه از طریق فالو تیبل ببینه من چه کسایی فالو کردم، از اونجا میره توی توییت تیبل نگاه میکنه بره ببینه اینا چه توییتایی زدن، اینا رو اگریگیت میکرده میومده توی تایملاین من نشون میداد. حالا توییتر میاد چیکار میکنه؟ میاد کاری که انجام میده، حالا شما شکل پایین سمت راست رو در واقع نگاه بکنید، کاری که انجام میده میاد میگه که خیلی خوب شما الان اومدید میاد یه دونه توییت میزنی، من میام این توییت های تو رو، هر یه سری فالوور داری دیگه، مثلا تو 50 تا فالوور داری، مثال میگم 100 تا فالوور داری، هر کدوم از این فالوورهای تو یه اینباکس من براشون در نظر میگیرم و میام توییت های تو رو به اون اینباکس انتقال میدم، میذارم داخل اینباکس اون آدم. در این صورت هر بار که یک نفر میاد تایملاینش رو مرور بکنه من میرم اینباکس اون آدم رو بهش نشون بدم، به جای اینکه برم سراغ دیتابیس و برم اون جوینر رو بزنم پیدا بکنم اگریگیشن این حرفا، برمی‌دارم اینباکس رو کلا بهش نشون میدم. خب این دقیقاً به قیمت این تموم میشه که شما یه سری از عملکرد رید رو داری به حوزه رایت انتقال میدی و قاعدتاً هم واقعیت اینه که استوریج بیشتری رو داری اشغال میکنی، ولی خب آوردش هم اینه که پرفورمنس بهتری داری در حوزه ریدت انجام میدی و خب توییتر هم اعلام میکنه که همچین تغییر دیزاینی منجر به این میشه که اپریشن روی دیتابیسش به 1/3 تغییر پیدا بکنه. این یه مثال از اینه که یه مثال عملی از اینه که ما وقتی صحبت از لود میکنیم و یه کاری انجام میدیم برای اینکه لود رو بتونیم کمترش بکنیم و همون پرفورمنس رو حفظ بکنیم یعنی چی. این نکته در رابطه با بحث کلا توییتر. بریم سراغ پرفورمنس. ما وقتی حرف از پرفورمنس میزنیم یعنی چی؟ پرفورمنس واقعیتش اینه که بسته به اون خدمتی که شما داری ارائه میدی پرفورمنس تعاریف مختلفی داره. مثلا شما اگه داری چه میدونم تو حوزه پروسسینگ وقتی داری کار میکنی، وقتی من دارم فرض کنیم با هدوپ دارم کار میکنم، با اسپارک دارم کار میکنم، عموما پرفورمنس حرف از تروپوت زده میشه. شما در نهایت تعداد دیتاهایی که یا تعداد رکوردهایی که پر سکند داری تحویل میدی مثلا چقدر. ولی معمولا اپلیکیشنایی که ما داریم ارائه میدیم که از طریق وب یا از طریق موبایل یا هر چیزی در اختیار یوزر داره قرار میگیره، پرفورمنس معمولا ما داریم حرف از یکی از ارکان مهمش اون ریسپانس تایمه. یعنی من یوزرم اومده یه پیجی رو از من لود کرده یا یه ریکوستی رو به من زده، الان از لحظه‌ای که ریکوست زده تا من ریسپانس رو بهش بدم یه زمانی رو دارم ازش میگیرم و این زمانه معمولا جزء ارکان اصلی پرفورمنس حساب میشه. نکته که وجود داره اینه که راه حل من برای سنجش این پرفورمنس چیه؟ من منطقم چی؟ آیا میرم مثلا اوریج رو نگاه میکنم، میرم میانگین رو نگاه میکنم، یعنی مثلا میگم خیلی خوب تو الان من 1000 تا یوزر دارم، هر کدوم اینا اومدن اینقدر ریکوست زدن، 10 تا ریکوست زدن، مثلا در کل 10000 تا ریکوست داشتن در 5 ساعت اخیر، میانگین ریسپانس تایمشون رو حساب میکنم بهش میگم این یه منطق میتونه باشه واسه سنجش پرفورمنس. ولی واقعیت اینه که این منطق خیلی مشکل داره، به خاطر اینکه شما خیلی راحت تحت تاثیر آسلایر رو قرار میگیره میانگین. یعنی شما فرض کنید که پرفورمنستون شاید واقعا پرفورمنس اوکی باشه، ولی به خاطر اینکه به یک یوزر اومدین، صرفا به خاطر به یک دونه یوزر یا به چند تا یوزر اومدین در حد چند ثانیه به جای میلی ثانیه در حد چند ثانیه ریسپانس دادین، اون چند ثانیه خیلی جابجا میکنه میانگین شما رو.
به همین خاطر خیلی وقتا از پرسنتایل ها استفاده میکنن. یعنی مثلا میان از مدین استفاده میکنن، از میانه استفاده میکنن. میان خیلی خوب، من اگه میخوام از میانه استفاده بکنم، میان 50% دیتا رو میام سورت میکنم، دیتای وسط رو میگیرم، در واقع میانه رو میان میگیرم و این خب عاملی میشه که شما در مقابل دیتای پرت خیلی مقاوم تر باشید. ولی واقعیت اینه که باز هم مدین خیلی وقتا معیار خوبی نیست، به خاطر اینکه شما 50% یوزراتون رو نگاه کردید، 50% دیگه رو بیخیال شدید. خیلی از شرکت ها میان از پی 90 به بالا نگاه میکنن، یعنی پرسنتایل 90 پرسنتایل 99. یعنی مثلا اگه من میگم پرسنتایل 99 ریسپانس تایم من 500 میلی ثانیه است، یعنی تعریفش اینه که 99% یوزرهای من الان ریسپانس تایم کمتر از 500 میلی ثانیه رو تجربه کردن. این خیلی تعریف درستریه، چون شما در این صورت اصطلاحاً لانگ تیل ها رو خیلی بهتر پیدا میکنید. لانگ تیل ها منظور چیه؟ منظور اینه که اوکی، من ممکنه برم مثلا مدین رو نگاه کنم، بگم آقا 100 میلی ثانیه مثلا من دارم ریسپانس تایم میگیرم، چقدر خوب، چقدر همه چی اوکیه. ولی واقعیت اینه که وقتی برم پی 99 رو نگاه کنم، پرسنتایل 99 رو نگاه کنم، یعنی پرسنتایل 99 من 2 ثانیه است. یعنی یه بخش خوبی از یوزرها عملا تجربه‌ای از ریسپانس تایم من در حد 2 ثانیه دارن و خیلی از یوزرها من ناراضی‌ان. اینکه شما توزیع اینها رو میکشید و بخش خوبی از دوم اون توزیع شما روی ریسپانس تایم بالا میفته، اون تیلش بهش میگن و بهش میگن لانگ تیل، که ممکنه اپلیکیشن شما بهش دوچار باشه. به همین خاطر که خیلی وقت تو لود میگن برید پی 90 به بالا رو برید نگاه کنید. الان خود آمازون برای ریسپانس تایم ها از در واقع پرسنتایل 99.9 نگاه میکنه و صحبتش هم اینه که هر 100 میلی ثانیه‌ای که به این پرسنتایلش اضافه بشه 1% از فروشش کم میشه. این معیاری که خودشون رسیدن و همین خاطر از این طریق دارن رصد میکنن. این نکته دیگه که کتاب بهش اشاره میکنه اینه که شما اپلیکیشنی که دارین استفاده میکنین ممکنه وابسته باشه به چند تا سرویس. اما شما شکل پایین سمت راست نگاه کنین، مثلا من برای اینکه بخوام یه پیج رو به یوزرم نشون بدم، شاید لازم باشه که 7 تا بک اپ سرویس مختلف، 7 تا بک اند مختلف بهشون ریکوست بزنم، از مجموع این ریکوست ها استفاده کنم یه چیزی رو بهش نشون بدم. بنابراین دیدن مجموع 7 تا مهمه. چرا؟ چون که یکی از اینا اگه کند بشه کل کار خوابیده، کل کار تحت توشق قرار گرفته. همین خاطر عموما میگردن اونی که از همه باتل نک تر رو پیدا میکنن، بک اندها که به هم دیگه وابستن و اونو معیار قرار میدن. اینا در رابطه با پرفورمنس. بحث بعدی در رابطه با مینتینبیلیتیه. منظور ما از مینتینبیلیتی چیه؟ بخش‌های مختلفش که تعریف کنه مشخص میشه. یکیش اپرابیلیتیه. من یه اپلیکیشنی اومدم من در واقع نوشتم، اینکه این چقدر مینتینه، قابلیت اینو داره که شما بتونید مینتینش کنی. یکیش اینه که آدم‌هایی که بعداً میخوان بیان روی اپریشن انجام بدن، یعنی از اون توسعه ببرنش روی پروداکشن، چقدر اپلیکیشن شما آماده است، چقدر اپلیکیشن شما کار رو برای اونا راحت کردین که اتفاق بیفته. شما ممکنه بگی که خب این روی لوکال من درست راه میشه، ولی خیلی فاصله است تا اینکه تو پروداکشن بره درستی در هر محیطی بره کار بکنه. اپلیکیشن شما چقدر ویزیبیلیتی داره، چقدر مانیتورینگش قویه. اوکی الان کار کرده، بالا داره رفته بالا، داره کار میکنه، اتفاق بدی بیفته شما از کجا میدونی مشکل کجاست؟ و این خیلی مهمه که ما نسبت به اپلیکیشنمون بلایند نباشیم. چقدر راحت میتونه با تو ابزارهای مختلف اینتگریت بشه. مثلا من الان میخوام بیام اوکی روی مانیتورینگ سوار بکنم، با یه ابزار معمولی که وجود داره تو این حوزه، مثلا پرومتئوس، چقدر راحت پرومتئوس میتونه بره از اون استفاده بکنه، اونو اسکریپ بکنه متریکاش رو. و یا اگه من در سطح سازمان مثلا برای از دیستریبیوتد تریسینگ دارم استفاده میکنم، مثلا از ییگر دارم استفاده میکنم، از اوپن تلمتری دارم استفاده میکنم، اپلیکیشن من چقدر برای همچین تغییر آماده است. چقدر به ارزم به خدمتتون که ایندیویدوال ماشینی هم که گفتم لوکال ماشین من چقدر وابسته است. من نیام بگم این فقط مثلا روی آرکیتکچر فلان جواب میده، این فقط روی مکینتاش جواب میده. خب این قراره بره روی سرور لینوکس، قراره بره پاسخگو باشه دیگه. چقدر آمادگی همچین چیزی داره. داکیومنتیشنش چقدر اوکیه، چقدر خوب داکیومنتش کردم، پس برای یه نفر اومد خواست روی این تغییر اعمال کنه چقدر راحته. همین اپ رو من الان نوشتم، گرید میام براش گذاشتم، همینو بزنم ستاپ کنم با دیفالت ولیو میاد بالا. این مشکلی که خیلی وقتا ما داریم با خیلی از دیولپرها، یعنی یه اپلیکیشن نوشته شده، من همینو آلردی ستاپ کنم میام بالا، کار نمیکنه با دیفالت ولیو، باید برم یه سری ولیوهای خاصی برای ست کنم، یعنی دیفالت ولیو درست حسابی برای ست نشده. منظور از اپرابیلیتی اینجور چیزا میشه.
یکی از چیزایی که خیلی مهمه، واقعا خود تجربه شخصی منم توش واقعا نشون میده که چقدر این عامل اهمیت داره، سیمپلیسیتی، ساده نگاه کردنه. عموما ما خیلی وقتا ممکنه که تمایل داشته باشیم یک چیزی رو الکی پیچیده‌اش کنیم، یعنی بی خودی به یه سری ابزار دیگه‌ای وابسته‌اش کنیم یا ابزارهایی درش استفاده بکنیم که اونها کیفیت مناسبی نداشته باشن، ما وابسته‌اش بکنیم و این بی خودی پیچیده بشه. زبان‌های برنامه‌نویسی استفاده بکنیم که از استک فعلی سازمانمون بدوره و اون باز دوباره خودش پیچیدگی اضافه میکنه. حتی نیمینگ درستی نداشته باشیم، یعنی یکی از چیزهایی که خیلی اهمیت داره اینه که شما اسم درست حسابی برای اپلیکیشنتون بذارید. یه نفر با شنیدن اون اسم تا حد خوبی متوجه بشه که این داره چیکار میکنه، یا حداقل یه بار دو بار شما براش توضیح میدی، دفعات بعدی اسم اینو میشنوه بدون این اپلیکیشن چیکار میکنه. توی سازمان‌های بزرگ که سرویس‌های خیلی زیادی دارن، کار خیلی از تیمایی که تو حوزه اپریشن هستن یا تو تیمای اساری هستن شما راحت میکنید. هی 10 دفعه نیاد از شما بپرسه این واسه این سرویس چیکار میکنه. اینا نکاتی هستن که باز دوره برای بحث سیمپلیسیتی میشه. و در آخر اینکه ایوالوبیلیتیه. این بیشتر بحثش در رابطه با فریم ورک های حوزه اجایلیتیه. اینکه شما حالا در سازمانتون از چه فریم ورک های استفاده میکنین، ممکنه یه سری اسکرام استفاده کنن، یه سری کنمن استفاده بکنن، یه سری تست دریون باشن، از چون این فریم ورک های استفاده بکنن، فیچر دیولپمنت دریون باشن. اینا باز دوباره بحث ایوالوبیلیتی میشه که در واقع بهش میپردازید. این تا اینجا بحث ما به اتمام رسیده و تمام این فصل. امیدوارم که لذت برده باشین. خیلی خوشحال میشم که هر گونه فیدبکی در رابطه با این فصل دارید حتما به ما اعلام بکنین از طریق کامنت و ما قطعا اعمال میکنیم برای فصول بعدی که میخوایم ارائه بدیم.